سلام دوستان عزیز، به کانال من خوش اومدید. من ملودی هستم و در زمینه‌های مختلف هنری فعالیت دارم. با من همراه باشید. برای برداشتن اصولی ابرو اولین کار اینه که با استفاده از برس شروع کنیم به شونه زدن و قیچی زدن. همیشه با 2 میلیمتر یا 3 میلیمتر تفاوت از سطح خطی که مد نظر دارید شروع کنید، چون ممکنه وسط کار یهو متوجه بشید که دلتون میخواد این قسمت بلندتر باشه، مخصوصا تو تاج ابرو. اگر شخص میخواد که خط شسته رفته‌ای نداشته باشه، بهتره که کات رو زیاد پایین نیارید. برای قسمت‌های پایینم همینطور که می‌بینید به سمت پایین شانه میزنم و اضافات رو با فاصله 2-3 میلیمتری از اون خطی که مد نظرمه کوتاه میکنم. بین دو ابرورم کاملا قیچی رو صاف و زاویه 90 درجه میگیرم و کات میکنم. ابروی جهت مخالفم به همین صورت. شما برای ابرو برداشتن باید هر کاری که تو قسمت ابروی مثلا سمت راست کردید در جهت مخالفش که چپ باشه همون کار رو انجام بدید. درسته که در اینجا من ابرو رو با انگشتم نگه داشتم، ولی دقت کنید من با 3-4 میل فاصله میبرم، چون ابرو خاصیت ارتجاعی رو به بالایی داره و خودش رو جمع میکنه. مخصوصا در ابروهای ضخیم این حالت بیشتر مشاهده میشه. در ابروهای نرم کمتر ابروها جابجا میشن، ولی ابروهای ضخیم معمولا پرش میکنن و هر چقدر سبکتر میشن به سمت بالا میپرن. خب همونطور که میبینید این قسمت هم من دارم انجام میدم که 2 تا ابرو همزمان با هم کار قیچی ابتداییشون تمام بشه. ما همیشه همین کارو میکنیم. اول یه قیچی ابتدایی میزنیم که حالتهای دفرمه از بین بره. صبر و حوصله شرط اصولی در برداشتن ابرو هست. خب باید در نظر داشته باشید ابروها رو که کات میکنید خواسته شخص چیه. همونطور که گفتم ممکنه کسی خط شسته رفته بخواد و شخصی بخواد حالت نچرال و طبیعی ابروهاش رو داشته باشه. واسه همین همیشه اولین شرط اینه که با دوست، مشتری یا هر کسی که میخواید ابروهاش رو بردارید به توافق برسید که چه خواسته‌ای داره. بعد از این مرحله از مداد سفید چشم استفاده میکنم. مهم نیست که چه مارکی باشه، فقط کیفیتش نرمال مطلوب باشه و نرم باشه که با خط کشیدن کاملا بتونیم خطوط رو مشخص کنیم. همونطور که میبینید اول زیر ابرو رو مشخص میکنم، بعد بالای ابرو، بعد مداد رو میذارم از گوشه بینی و وسط مردمک چشم که بره. اینجا بلندی انحنا و کمان ابرو، به اصطلاح 8 ابرو خواهد بود و از گوشه بینی و گوشه خارجی چشم که بذاریم انتهای ابرو یا دم ابرو رو میتونیم مشخص کنیم. برای برداشتن ابرو حتما باید تک تک و سریع این کارو بکنید، چون اگه بخواید هی فرصت بدید که مثلا طرف مکس کنه و استراحت کنه، دوره کشیدن دردش طولانی تره و درد بیشتری رو نسبت به اینکه سریع دارید برمیدارید حس میکنه. برای مخصوصا صورت‌هایی که پوستشون کمی شل هست، با توجه به اینکه پوست زیر ابرو لطیف و حساسه، حتما ببینید با 2 انگشت جاهای لازم رو بکشید. اگر از قسمت زیر ابرو و پلک شل باشه، حتما خط زیرش رو بکشید تا پوست دچار وشگون و گزیدن نشه. همیشه سعی کنید در جهت رویش موهای ابرو اونها رو اصلاح کنید و بکشید، چون اگه برخلافش بکشید فولیکول دچار شکست میشه، احتمال جوش زدن، زخم شدن و از بین رفتن اون هست که بعضی ها دیدید بعد از ابرو برداشتن ابروهاشون دیگه رشد نمیکنه. همیشه اول یک فرم ساده رو اجرا بکنید در 2 ابرو و بعد نگاه کنید که ببینید کدوم ابرو پرتره و کدوم ابرو خالی تره. هیچ وقت ابروی پر رو فدای ابروی خالی نکنید که بخواید 2 تا رو به خاطر قرینه کردن به اشتباه ابروی پر رو بخواید خالی کنید. خب همونطور که میبینید با احتیاط همیشه رو به جلو میرم. البته ببخشید من چون در حال فیلم برداری بودم متوجه نشدم بعضی جاها فوکوس دستگاه به اصطلاح روی دستام زوم میکنه. عذرخواهی میکنم. همیشه موهای زائد رو سعی کنید از اطراف ابرو با برس یا پنبه الکل تمیزش کنید. معمولا افراد دچار سوزش میشن و ترجیحاً با همین برس‌های پهن آرایشی موهای زائد رو از ناحیه‌ای که تمیز کردید بردارید تا بتونید دید بهتری داشته باشید نسبت به اینکه میخواید کجاها رو بردارید. همونطور که گفتم مرحله به مرحله هر کاری که توی ابرو انجام دادید در جهت مخالفش هم باید انجام بدیم.
حالا برای تشخیص فرم مناسب ابروی اون شخص باید چند تا پارامتر و شاخص داشته باشیم. اینکه اون شخص چشمای ریز داره، درشت داره، برجسته، فرو رفته، نزدیک به هم، دور از هم، و بعد فرم کلی صورت، فرم تیغه بینی و تمام اینها لازمه برداشتن فرم صحیح و انتخاب اونه که همیشه قبل از شروع کار از شخص بخواید که فرمی رو که دوست داره عکسشو به شما نشون بده، چون تعریف افراد از ابروی دم کوتاه، ابروی هش و ابروی گرد کاملا متفاوته. اینو به عنوان تجربه 20 سالم بپذیرید که افراد بعضی هاشون در توصیف چیزی که میخوان ضعیف هستن و بعد اگر شخصی با توجه به مد ابرویی رو که تقاضا کرد مناسب فرم صورت و چشماش نبود، حتما توجیه کنید که این ابرو مناسب شما نیست، چون در انتها نتیجه و خروجی کارتون اون چیزی که نمیشه طرف فکر کنه مثلا زیباتر شده، چون در اصطلاح ابرو شاه صورته و اگه نتونه زیبایی به صورت بده، خب شخص طبعا میگه که این چیزی که برداشتید زیاد منو تغییر نداد و زیبا نکرد. برداشتن اولیه‌مون تموم شد. حالا شروع میکنیم به مرحله دوم کوتاهی. همونطور که میبینید خطی که میخوام تصور کنم رو الان شروع میکنم نزدیک تر به اون کات کردن. هر چقدر میلیمتری و آهسته برید جلو، درصد خطا و پشیمانی شما کمتر خواهد بود. برای کوتاهی قسمت زیرین ابروها شما بهتر که از قیچی‌های مستقیم استفاده کنید، چون یه سری قیچی‌ها هستن که به دست صورتی معروفن که کمی کمان دارن، اونا باعث میشه که زیر ابرو بیشتر خاله بشه. خب در اینجا همونجور که میبینید شروع میکنیم به اندازه زدن مقداری که شخص برای دم ابروهاش توقع داره. ببینید اگه شخص چشم‌های رو به پایینی داره، به هیچ وجه ابروهاشو با دم بلند رها نکنید و قانعش کنید که هر چقدر ابروهاش بالاتر بره چشماش رو به بالاتر نشون داده میشه، چون خطی که میاد کنار ابرو افتادگی چشم رو به سمت پایین بیشتر سوق میده. اگر شخص چشمهای ریزی داشت بهتره که ابروهاشو تا حد ممکن پهن بردارید و اگر چشمهای فرو رفته‌ای داشت بازم که لازم ابروها نازک نشن، چون هر چقدر که دور چشم خالی بشه فرو رفتگی اون چشم بیشتر خودشون نشون میده. ابروهای پهن میتونن چشمای ریزو خیلی خوب نمایان کنن. برای برداشتن ابروی اشخاصی که فرم صورت بیضی دارن ما میتونیم هر نوع ابرویی که درخواست داشته باشه رو برداریم. البته به سن، موقعیت و همه اینها باید دقت کنیم و همچنین فرم کلی ابرویی که اون شخص داره که ببینیم چیزی که تقاضا داره آیا توی صورتش در میاد یا نه. برای صورت‌های کشیده هم بهتره که ابروها تا حد ممکن مستقیم باشن و از کمان دادن اونا جلوگیری کنید، چون ابرویی که مستقیم باشه ارتفاع صورت رو کم میکنه. برای صورت‌هایی با فرم مربع بهتره که ابروها به صورت 8 برداشته نشن و همینطور ابروی دم کوتاه برای این اشخاص زیاد مناسب نیست و بهتره برای این اشخاص ابرو با کمانی مناسب در نظر گرفته بشه. برای صورت‌های گرد هم بهتره که ابروها زاویه دار باشن و کمی رو به بالا تا بتونن فرم اون شخص رو به فرم بیضی و استاندارد نزدیک تر کنن. برای برداشتن زیر ابرو با استفاده از بند بهتره که از شخص بخوایم با 2 تا دستش پوست اون ناحیه رو بگیره. بسیار لطیف و حساس هستش و نخ میتونه موهایی رو برداره که موچین قادر به برداشتنشون نیست، چون به هر حال بعضی از موها خیلی کرکی و ظریف هستن. به هیچ وجه بند رو فشار ندید. ببینید با دستی که جهت اون ابرو هستش قسمت پایین رو میگیریم و با دستی که جهت مخالف هستش اون قسمت بالا رو میگیریم تا بتونیم کاملا رو این محیط احاطه داشته باشیم و بتونیم کار کنیم. با بند میشه کاملا قسمت 1/3 ابرو رو که زیر تاج هستش کاملا صاف برش داریم و به خاطر کشیدگی که با 2 دست مشتری به وجود اومده میتونیم کاملا تمام این محیط رو آری از موهای زائد کنیم. خب همونطور که میبینید کم کم این کارو کنید. سعی کنید زیاد تو خط اصلی ابرو نرید اگر که شما مبتدی هستید.
خب شروع میکنم به برداشتن این قسمت پلک. اینجا نکته دیگه ای رو بگم که اگر شخصی چشمهای نزدیک به هم داشت حتما باید فاصله بین دو ابرو بیشتر بشه. معمولا چشمای کسایی که به هم نزدیکن تیغه بینی خیلی نازکی دارن که خود همین عامل باعث اخمو بودنه، چه برسه به این که این دوتا فاصله ابرو از قسمت تاج بخواد نزدیکتر باشه و شخص عبوستر دیده بشه. پس کاری که ما میکنیم اینه که اونها رو به فاصله مناسب و اندازه مناسب خودش از هم دورتر برمی‌دارین تا چهره شخص بازتر بشه به اصطلاح. برای برداشتن قسمت بالای ابرو دقت کنید بعضی از موهای کرکی رو من باقی میذارم، چون بعضی از افراد دوست دارن نچرال کار بشه ابروشون و واسه همین ما خیلی داخل نمیریم و همیشه همه چی بستگی به این داره که اون شخص چه انتظاری از ما داره و اون فرمی که مناسبشه براش اجرا بکنیم. قسمت بین دو ابرو و تیغم به همین صورت شروع میکنیم به حالت کج و مورب بند میندازیم و ما برای برداشتن فرم صحیح در اینجا قسمت مخالف رو در جهت مخالف وایسادیم و وقتی که در جهت دیگر قرار گرفتیم قسمت نزدیک به جهت مخالف اون ابرو رو برمیداریم. باید همیشه قبل از اینکه بند رو حرکت بدیم جهتی که میخواد بند حرکت کنه رو پیش بینی کرده باشیم و سپس اقدام کنیم که مبادا از ابروی اصلی اون شخص مخصوصا تو این حالتی که مورب و کج داریم ابرو رو برمیداریم باعث نشه که این قسمت ابروی اشتباهاً برداشته بشه. اینم که اصولی همه میدونن که موقع ابرو برداشتن از شخص خواهش کنید که چشماشو باز نکنه تا مبادا خرده مویی بخواد توی چشماش بره و تمیز کردنش وقت شما رو بگیره و باعث آزار و اذیت شخص بشه. با توجه به نکاتی که گفتم برای چشمای دور از هم قضیه برعکس. دو تا تاج ابرو از قسمت داخلی باید به همدیگه نزدیکتر شن تا بتونن فرم چشمها رو به همدیگه نزدیکتر با خطای دید نمایش بدن. همیشه برای برداشتن ابرو سعی کنید که ابروها رنگ یک دستی داشته باشن. الان اینجا که ابروی شخص به فرم طبیعی مشکی هستش، ولی برای کسانی که مرتب رنگ میکنن ابروهاشونو بهتر اول کار رنگ رو انجام بدید، چون هم پوست حساس نیستش به خاطر برداشتن با بند و هر چیزی و اینکه ممکنه وقتی که شما مبتدی باشید دچار خطای دید بشید و نتونید تصمیم بگیرید که این ابرو از این قسمت باید کمتر بشه یا بیشتر بشه. پس شد اولین کار یک دست بودن رنگ ابروها هستش. رنگ ابرو هم سلیقه هستش. معمولا برای چشمایی که کمی کهربایی و قهوه‌ای هستن رنگی 2-3 درجه روشن‌تر باعث میشه که رنگ چشماشون بیشتر مشخص بشه. یا اگه کسی مثلا موهای بلوندی داشت بهتره که ابروهاش خیلی روشن نشه، چون رنگ موی بلوند به اندازه کافی شخص رو بیروح نشون میده. همیشه برای برداشتن فرم صحیح بهتره که دقت کنیم که فرم پیشانی هم به چه صورت هستش. یعنی این نیست که فقط شما باید دقت کنید که ابرو رو چطور بردارید. ممکنه بعضی اشخاص موهای زائدی در قسمت شقیقه ها داشته باشن. معمولا به اندازه 2 تا 2 سانتی و نیم این فاصله باید حفظ بشه تا ابرو کادرش خودش رو خیلی زیبا نمایش بده. اگر که شخص موهای زائدی در قسمت شقیقه داشت ازش خواهش کنید که باید این قسمت رو براش بردارید و اصلاح بکنید تا زیباتر بشه نتیجه کارمون. برای برداشتن با تیغ هم همونطور که میبینید پوست رو حتما بکشید و در جهت رویش مو به سمت پایین بیاید. هیچ وقت شمایی که مبتدی هستید مخصوصا برعکس تیغ رو نکشید. همونطور که میبینید حتما این قسمت ها رو بکشید و به سمت بالا تا جای ممکن محکم بگیرید. این قسمت هم همونطور که میبینید بین دو ابرو رو هم همینطور همه جا رو حتما این کارو بکنید و از شخص بخواید که به هیچ وجه صحبت نکنه، چون مبادا که صحبت کنه و بعضی ها دیدید که با صورتشون صحبت میکنن و ابرو رو به سمت بالا میدن، بعد شما دارید میایید پایین یه برشی ایجاد میشه. همونطور که میدید ابروی جهت مخالف هم به آهستگی ابروها رو در جهت رویش مو به سمت پایین شروع میکنیم به شیف کردن. این کار کمک میکنه یه برق خاصی توی پوست بیفته و این قسمت تاج ابرو رو که میبینید به سمت بالا میذارم، اگه مبتدی هستید به هیچ وجه به سمت بالا انجامش ندید.
من ازتون خواهش میکنم که اول حسابی حرفه‌ای بشید و بعد این حرکت رو به آهستگی اجرا کنید و انشالله که نتیجه خوبی رو در انتها داشته باشید. اگر این ویدیو آموزشی مناسب شما بود لطفاً کلید لایک رو بزنید. این کار کمک میکنه تا با انگیزه بیشتری برای شما تولید محتوا کنم و ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم در ویدیوهای بعدی شما رو ببینم. خدا نگهدار. Thanks for watching. I hope to see you in the next video. Love you. Bye bye.